10 مکان حیرت انگیز در دنیا. شاید برای شما جالب باشد بدانید بر روی زمین مکانهایی وجود دارد که دانشمندان بسیاری را برای مطالعه و تحقیق به آنجا کشانده است. مکانهایی که گویا در سیاره دیگر تکامل یافته و به این نقاط آورده شدند. در ادامه به 10 مورد از آنها میپردازیم. شماره 10: رودخانه جوشان شانایتین پیشکا. در دل جنگل‌های آمازون رودخانه‌ای به طول 4 مایل وجود دارد که کاملاً بی‌شباهت به رودخانه‌های دیگر است. شانایتین پیشکا آنقدر داغ است که هر حیوانی که داخل آن می‌افتد زنده جوشانده می‌شود. این رودخانه تا 91 درجه سانتیگراد گرم می‌شود و دانشمندان دلیل قطعی آن را نمی‌دانند. به طور معمول آبی که اینقدر داغ می‌شود توسط یک آتشفشان تغذیه می‌شود، اما این آب 700 کیلومتر از نزدیکترین آتشفشان فاصله دارد. شماره 2: غاری با جو گوگرد. در جنوب شرقی رومانی غاری وجود دارد که به مدت 5.5 میلیون سال از تابش نور آفتاب محروم مانده بود. این غار توسط کارگران که به دنبال راه اندازی نیروگاه بودند کشف شد. آنها زمین را آزمایش کردند تا ببینند آیا مکان امنی برای ساخت و ساز است یا خیر، و مسیری را باز کردند که به یکی از عجیبترین نقاط روی زمین تبدیل شد. این غار دارای دریاچه‌ای پر از آب آغشته به گوگرد است که بوی تخم مرغ گندیده می‌دهد. هوای آنجا بسیار سمی است، پر از سولفید هیدروژن و سطح کربن دی اکسید 100 برابری. اما عجیبترین قسمت ماجرا این است که یک اکوسیستم کامل در داخل آن زنده مانده است. محققان 33 گونه در داخل غار پیدا کردند که در خارج از آن وجود ندارند. آنها برای زنده ماندن در جو گوگردی سازگار شدند و با تغذیه کف روی سنگ‌ها زندگی می‌کنند. شماره 8: چاهی که آب آن همه چیز را به سنگ تبدیل می‌کند. در شمال یورکشایر چاهی وجود دارد که آب آن از کنار صخره‌ای که شبیه پوزخند اسکلت است سرازیر می‌شود و اگر چیزی را در زیر آب قرار دهید در طی 3 تا 5 ماه به سنگ تبدیل می شود. مردم همه چیز را از خرس عروسکی گرفته تا دوچرخه در آنجا رها کردند و همه آنها به مجسمه تبدیل شده است. برای مدت طولانی مردم معتقد بودند که چاه توسط یک جادوگر نفرین شده است. با این حال دانشمندان امروزی دریافتند که آب دارای مواد معدنی غیر معمول بالایی است. در نتیجه پوسته معدنی سختی را روی هر چیزی که لمس کند ایجاد می کند، درست مانند نحوه ایجاد استالاکتیت ها در غارها. شماره 7: دریاچه کاراچای، رادیواکتیو ترین دریاچه روی زمین. در داخل کارخانه تولید سلاح هسته‌ای اتحاد جماهیر شوروی دریاچه‌ای وجود دارد که بیش از هر چیز دیگری روی زمین پر از مواد رادیواکتیو است. دریاچه کاراچای آنقدر رادیواکتیو است که فقط 1 ساعت باید در کنار آن بایستید تا شما را بکشد. این دریاچه توسط اتحاد جماهیر شوروی برای تخلیه زباله‌های هسته‌ای استفاده شد. آنها مقادیر زیادی زباله هسته‌ای در آن ریختند و این باعث مشکلات بزرگی شد. در سال 1957 انفجار در کارخانه باعث پخش شدن ذرات رادیواکتیو در دریاچه در حدود 23330 کیلومتر یعنی 9000 مایل مربع شد. امروز بیشتر آب دریاچه با بتون پوشانده شده است تا از وقوع این بلایا جلوگیری شود. شماره 6: گرونرسی، پارکی که هر بهار زیر آب می رود. در اتریش پارکی با مسیرهای پیاده‌روی زیبا و نیمکت‌هایی وجود دارد که اگر در بهار به آنجا سفر کنید کمی متفاوت از سایر پارک‌ها خواهد بود. در واقع به وسایل غواصی احتیاج خواهید داشت. این پارک در نزدیکی کوههای هوشوآب است که در زمستان کاملا پوشیده از برف است. برف زیادی روی کوهها وجود دارد که وقتی آب می شود حجم دریاچه پارک 2 برابر می شود و پارک را غرق می کند. اگر موعد بهار در آن شنا کنید نیمکت‌ها و پل‌ها را در زیر آب خواهید دید. حتی برخی از گل‌های آلپ در زیر آب شکوفا می شوند. در نیمه تابستان آب شروع به عقب نشینی می کند و پارک از زیر آن بیرون می آید. شماره 5: درخت کاسورزو. در حومه پیمونته ایتالیا یک منظره غیر معمول وجود دارد. درخت گیلاسی که روی درخت توت رشد می کند. این اتفاق کاملا بی سابقه نیست.
درختان انگلی زیادی وجود دارند اما معمولاً عمر کوتاهی دارند. درخت کاسورزو از 2 درخت کاملا سالم تشکیل شده است که شاخه‌های هر یک به 5 متر میرسد. هیچ کس نمی‌داند چگونه این اتفاق افتاده است. مردم محلی معتقدند که یک پرنده ممکن است دانه گیلاس را بر بالای درخت توت انداخته باشد. ریشه های این دانه از تنه توخالی درخت توت عبور کرده و تا خاک زیرین رسیده و تبدیل به یک درخت کامل و سالم شده است. شماره 4. فانوس دریایی مارکایبو، طوفان روشنایی بی پایان. در غرب ونزوئلا بر فراز رودخانه کاتاتومبو طوفانی است که هرگز متوقف نمی شود. سائقه هر شب از ساعت 7 بعد از ظهر به مدت 10 ساعت 260 شب از سال بدون توقف روی آب هنرنمایی می کند. هیچ کس به طور دقیق نمی داند چرا این اتفاق می افتد. همه چیز مرموز است. یک بار در سال 2010 طوفان بدون توضیح خاموش شد و برای مدتی به نظر می رسید که تمام شده است. سپس اما پس از 6 هفته سکوت دوباره جرقه زد و از آن زمان دوباره بیداد می کند. شماره 3. دریاچه آبی هوکایدو. در جزیره هوکایدو ژاپن دریاچه است که شبیه هیچ دریاچه‌ای در جهان نیست. آب آن به رنگ آبی منحصر به فرد است که وقتی از زوایای مختلف به آن نگاه می کنید می درخشد و رنگ آن تغییر می کند. با تغییر فصول رنگ آب بیشتر تغییر می کند و در سایه‌های آبی و سبز دیده می شود. دریاچه در واقع ساخته دست بشر است. مردم محلی سدی را در این منطقه برپا کردند، اما در کمال تعجب آب جمع آوری شده پشت سد تغییر رنگ داد. دانشمندان معتقدند که رنگ عجیب آب از ذرات هیدروکسید آلومینیوم ناشی می شود که با آن ترکیب شدند. این ذرات نور آبی را به طور بسیار زیبایی منعکس می کنند. شماره 2. صخره‌های زنگدار پنسیلوانیا. در بالای تپه‌ای در پنسیلوانیا زمینی پر از صخره‌های عجیب وجود دارد و هیچ کس نمی‌داند چرا آنها آنجا هستند. هیچ صخره مرتفعی در این نزدیکی وجود ندارد، بنابراین آنها نمی‌توانند از کوه سقوط کنند. نکته جالب اینجاست که روی هر سنگی که ضربه بزنید صدای شبیه به زنگ خواهید شنید و هر صخره فرکانس مخصوص به خود را دارد. هنوز علت این پدیده مشخص نیست. شماره 1. کاوائیجن، آتشفشانی با گدازه آبی. در اندونزی یک معدن گوگر در آتشفشان وجود دارد که وقتی کارگران شب هنگام وارد آن می‌شوند چراغ‌های خود را خاموش می‌کنند، زیرا راه آنها توسط مایع عجیب و درخشان آبی رنگ روشن می‌شود که شبیه به گدازه است. کاوائیجن اغلب به عنوان یک آتشفشان با گدازه آبی توصیف می‌شود، اگرچه دانشمندان اکنون می‌دانند که آن گدازه در واقع گوگرد است. گازهای گوگردی زمانی که به گوگرد مایع تبدیل می‌شوند از دامنه‌های کوه بیرون می‌ریزند و شبیه به گدازه‌های آبی نئونی جریان می‌یابند. تمام گوگرد موجود در هوا به شدت سمی است و محققان و عکاسانی که از آن بازدید می‌کنند باید از ماسک‌های ویژه استفاده کنند. ممنون که با ما همراه بودید. اگر این ویدیو را دوست داشتید آن را لایک کنید و در قسمت کامنت ها نظرات خود را با ما در میان بگذارید.